که من از بچگی وقتی میشنیدم که اون روایت داره که وقتی حضرت زهرا سلام الله علیها در محراب عبادت می ایستادن بدنشون می لرزید. خدای متعال وحی میکرد به فرشتگان که انظروا الی امتی کیف ترتعد فرائسها. خدا مباهات میکرد به عبادت حضرت زهرا بر فرشتگان. به فرشتگان میگفت برید نگاه بکنید ببینید این بنده من، این کنیزه من چگونه عبادتی که بند بدنش میلرزه. اما از همون بچگی من این برام سوال بود آخه یعنی چی آدم در مقابل خدا اینجوره، مخصوصا با توجه به اینکه حضرت زهرا سلام الله علیها معصوم بوده، گناهی مرتکب نشده. حالا اونا که خیلی از سطح فهم امثال بنده بالاتر است، آیت الله بهجت رضوان الله علیه، ایشون حتی اون وقتی که صلوات میفرستادن یا السلام علیک یا نبی گفتن اونچنان گریه میکردن صداشون میشکست که بنده که یادم نمیاد برای توبه از هیچ گناهی همچون گریه‌ای کرده. السلام علینا و علی عباد الله الصالحین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چرا اصلا این نماز رو اینجوری میخوند که اینقدر گریه کنه؟ حالا اضافه کنید به این سوال مطلبی که از ایشون نقل شده به نقل موثق که فرمودند اگر سلاطین عالم میدانستند که در نماز چه لذتی هست حاضر بودند دست از سلطنت بکشن برای اینکه به اون لذت برسن. معناش اینه که ایشون که اینجور در نمازش گریه میکرد، حالا نماز شبش که ما ندیدیم که خودش مدعی بوده که این نماز با این گریه لذتش از همه لذائذ عالم بالاتره و تا این لذت نباشه اینجور عاشقانه آدم دل به عبادت نمیسپاره. هر فرصتی پیدا کنه یه دو رکعت نماز بخونه، یه زیارتی بخونه، نماز جعفر بخونه، یه زیارت عاشورا بخونه.